تا حالا پیش اومده یکی جلوی بقیه تحقیرت کرده باشه و تو ندونی چی بگی؟ الان یه تکنیک قدرتمند از روانشناسی تاریک رو بهت یاد میدم. مشکل خود شوخی نیست. قدرت اون شوخی از واکنش تو تغذیه میکنه. اما اینجا یه راه حل حرفه‌ای وجود داره. تکنیک بازتاب رو به کار ببر. مرحله اول، کاملا خونسرد بمون. نه بخند نه ناراحت شو. انگار اصلا نشنیدی. مرحله دوم، با آرامش و اقتدار بگو. چی گفتی؟ میشه دوباره تکرارش کنی چون نشنیدم. اینجاست که ذهن طرف مقابل شروع میکنه به لرزیدن. چرا؟ چون وقتی یه شوخی تکرار میشه دیگه خندان نیست، اما بازی تازه شروع شده. مرحله سوم، وقتی دوباره گفت یه بار دیگه با تعجب بپرس دقیقاً منظورت چیه و حالا سکوت. نگاه ها به سمت او برمیگرده و چیزی که یه لحظه قبل خنده‌دار بود حالا تبدیل میشه به یک رفتار مسخره و زورکی. اون حس شرمندگی که اول مال تو بود الان مال اونه. تو بدون حتی یک توهین بازی رو بردی، نه با صدا بلکه با سکوت و کنترل ذهن. این یعنی تسلط، این یعنی نفوذ واقعی.